سفر بی سحرخیز است. به اعتقاد مردم روستای ملائک در این آوان برکت عطا می کنند. سحر با دست روز خسته نیاد می کنیم که خیلی خدا جان گووی مو نمکیتا باشند. گووی مو خوب ناز باشند. مورا شیری ناز بودند. یاسمان خردسال کرته جشنی بتن کرده، چون که زنان ده امروز در خانه آنها پیواز میکشند. پیواز مراسمی است که آوان نوروز برگزار می شود. آیله هایی که از دو زیاد گاوی جوشا دارند در آن اشتراک می کنند. معنی پیواز پاسخ گفتن است. این مراسم اساساً در نکات دوردست کوهستان رعایت می شود. بعد از پالاندن شیر آن را در جای بیگزند می گذارند و گاوها را به پاده روان می کنند. زنهای روستا برای اجرای رسم پیواز به خانه سفربی ره سپارند. شیر نوجوشیده را با مسئولیت پیشکی به نوبت به همدیگر تقدیم می کنند. آن را پیواز کشی می نامند. حالا که زنها در راهن، سفربی خانه را آماده می کند. مکان اصلی ادای پیواز آشخانه است. سرحدی که زنها زمی آیند، در این ما شیر می پولونیم، می پزیم، آمودگی ما نه پیش همسایه آمدن تیاری می بینیم. یاسمان تا مراسم فرصت دارد و می داند آن را چگونه صرف کند. بعد اونها شیرشون رو میگیرن که میان ما یورا چی میکنیم؟ پخ میکنیم چند قدر شیر گیار و چی همی گرفته دادمی تنه دیوال میمونیم. یک هفته میورن، دو هفته میورن، امیورا با چین کرده جمعی مونیم. وقتی که پیوازی که من بچین همه امیورا با آب قطی چین میکنیم. ساتیلو دا آب میگیریم، میبریم جمعی مونیم، امیورا چین میکنیم. مثلا این چند قشیر که من داورد با همی قدر شیر ما با امیورا میبریم. هر یک از این زنها صبحی بر وقت خیستند و به پیواز جدی آماده شدند. شماری زنان پیوازکش باید 7 نفر باشد. یک هفته نوروز را در بر می‌گیرد. نوروز مبارک شود. در این روز نوروز، در این روز مبارک، در این روز سعید به مناسبت عید نوروز پیواز اینکه در مراسم تنها آیله های همراه می شوند که از دو زیاد گاو جوشا دارند، حکمت خود را دارد. آنهایی که یک گاو جوشا دارند، شیری آن برای گوساله و اعضای خانواده است. ریسک آنها را گرفتن اوبال دانسته می شود. پتن ساعت در وقتی خشم هم سویه سال به سال شماره زنهایی که در مراسم پیواز اشتراک میکنند کمتر میشود. پدیده های مدرنی حیات به این گوشه های دوردست نیز راه میابند. این کودک ها با هدایت نسل کلان سال گل میچینند که یکی از سنت های عید نوروز است. شاید با گذشت ایام از این مراسم ها چیزی کمتر به خاطرشان ماند، اما حالا از داشتن چنین فرصت ذوق میبرند.